چشمه انرژیت کجاست عزیزم؟ اینو میگفت و دست میبرد سمت اندام زنها و بدنشون رو لمس میکرد. با یه لبخند آروم و صدای نرم ادامه میداد: این فقط یک درمانه. من دارم به روحت شفافیت میدم. انرژی های گیر کردت رو دارم آزاد میکنم. ولی پشت این جمله های بظاهر معنوی واقعیت دارکی بود که من نتونستم خیلی راحت ازش بگذرم و پروندش راهی چنل شد. من ریتا هستم و در این چنل وارد دنیای جنایی میشیم، جایی که حقیقت عجیب‌تر از خیاله و مرز بین خوب و بد محو میشه. اگر به داستان‌های هیجان انگیز و جنایی علاقه دارید، چنل رو سابسکرایب کنید، زنگوله کنارش رو هم بزنید که وقتی من ویدیوی جدید میذارم ازش مطلع شید. توی اینترو از یک مرد عجیبی صحبت کردیم، مردی که با جمله‌های عجیب بدن زنها رو لمس میکنه. در واقع یه جورایی گولشون میزنه و به اسم انرژی درمانی، خیلی رک بخوام بگم، دستمالیشون میکنه. پس بریم دقیق بررسی کنیم ببینیم این مرد اصلا کیه. سرجی بنهین توی سال 1964 توی شهری به اسم مونته‌ویدئو توی کشور اوروگوئه به دنیا اومد. وقتی که فقط 6 سالش بود، خانواده‌اش تصمیم گرفتن همه چیز رو ول کنن و مهاجرت کنن به استرالیا. اومدن و ساکن یک منطقه ساحلی توی حومه سیدنی شدن. جایی آروم و معمولی مثل خیلی از محله‌های معمولی دنیا. دوران کودکی سرجی خیلی پر سر و صدا نبود و اطلاعات زیاد و خاصی هم از اون دوره‌ها وجود نداره. چیزی که همه گفتن اینه که بچگی واقعا نرمالی داشته. بچه سخت کوشی هم بوده، خیلی پر جنب و جوش بوده، اکتیو بوده، فعالیتش بالا بوده، همیشه به طور مداوم ورزش رو توی زندگیش داشته و این علاقه زیادش به ورزش، مخصوصاً به تنیس، باعث شد که توی نوجوانی بتونه مربیگری تنیس انجام بده و خب کم کم تونست توی اون جامعه محلی و کوچیک برای خودش اسمی در کنه. همه میگفتن خیلی مربی با استعدادیه، کاریزماتیکه، خیلی خوش برخورده و خب توی دهه 80 و 90 میلادی کارش حسابی گرفت و تونست آکادمی خودش رو تأسیس کنه. کلی بازیکن جوان اومدن زیر دستش تا آموزش ببینن و از هر طرف نگاه می‌کردی سرجی واقعاً به کارش متعهد و پایبند بود و ارتباط خیلی نزدیکی هم با شاگردهاش و خانواده شاگردهاش داشت. بعد از مدتی ازدواج میکنه، بچه‌دار میشه و 4 تا فرزند به دنیا میارن. اما یه جاهایی از زندگی بود که یک تغییرات نامحسوسی توی این آدم شروع شد. خانواده‌اش تصمیم گرفتن که از سیدنی کوچ کنن، برن به یک منطقه دیگه‌ای. جایی که به سبک زندگی آلترناتیو و جامعه‌های معنوی شناخته میشه. یعنی اکثر کسایی که اونجا بودن یه جورایی توی دین و مذهب بودن و ببینید انگار زمین اونجا آماده بود برای اینکه چیزی توی ذهن سرجی شکل بگیره. تو همون منطقه بود که سرجی غرق شد توی مفاهیم متافیزیک، شفاهای با انرژی، یه سری باورهای عرفانی که کم کم بخشی از دنیای ذهنی و لایف استایل سرجی شدن. خودش از اون دوران به عنوان دوران بیداری یاد میکرد، دورانی که انگار خواب بوده و از خواب بیدار شده و یک چیز خیلی خاصی رو کشف کرده، چیزی که البته کاش هرگز بیدار نمیشد و همون خواب میموند. نه ذهنتون کثیف نیست، کاملا برداشتتون از حرفی که من زدم درست بود. حالا جلوتر متوجه میشید. سرجی مدعی شد که یه جور آگاهی جدید توی وجودش شکل گرفته، یه حس عمیق نسبت به انرژی ها و برداشت های معنوی که فراتر از دنیای فیزیکی راهش رو نشون میداد. گفت دارم انرژی ها رو حس میکنم و پیام هایی از یک هایر سورس دریافت میکنم. حس میکرد داره کم کم به یک چیزی فراتر وصل میشه، چیزی که آدم های دیگه بهش دسترسی ندارن. یه چیز تو مایه های آدم هایی که ادعای پیغمبری کردن و گفتن خدا با ما حرف زده و به ما وحی شده، یه همچی حالتی. حالا در حالی که مربی تنیسه شروع میکنه به برگزاری یک سری جلسات درمانی غیر رسمی، ترکیبی که از دور شاید وقتی یک نفر میشنوه به نظرش خاص یا حالا حتی جذاب بیاد، ولی خب از نزدیک بیشتر شبیه سوء استفاده بود. کم کم شروع میکنه کلاینت گرفتن. تعدادشون زیاد نبود ولی خب با کلاینتاش مدام راجع به خوندن انرژی ها صحبت میکرد و سعی داشت که منشأ مشکلات زندگیشون رو با تفسیر انرژی ها کشف کنه. تو همین دوره بین حرفه ورزشی، خانواده جوان و این دلدادگی به مفاهیم معنوی یک اتفاقی افتاد که بعدها خودش ازش به عنوان رویدادهای عمیق با انرژی خاص یاد میکنه.
این اتفاق توی سال 1999 افتاد و همین اتفاق بود که به نوعی نقطه عطف زندگی سرجی شد. همون اتفاقی که باعث شد سرجی یک کالتی درست کنه، بسازه به اسم یونیورسال مدیسن. حالا اون اتفاق چی بود؟ با یک خانم نویسنده‌ای آشنا شد، در واقع با نوشته ها و کتاب های یک نویسنده‌ای آشنا شد به اسم آلیس. آلیس یه نویسنده، معلم و متخصص علوم غریبه بریتانیایی آمریکایی بود که تاثیر زیادی روی فلسفه رازآلود مدرن گذاشت. و حالا سرجی توی سالهای ابتدایی ورودش به دنیای متافیزیک با نوشته های آلیس آشنا شده، یعنی هنوز ذهنش خامه و الان غرق در خوندن این متن‌های عرفانی و کلا نوشته‌های آلیس شده. من یک توضیحی در رابطه با متافیزیک بهتون بدم برای رفقایی که فقط اسمش رو شنیدن ولی وقتی ازشون میپرسی که متافیزیک چیه، میدونن چیه ولی نمیدونن چیه. میدونی یه حالتی که نمیتونن توضیحش بدن. یه چیزایی شنیدیم ولی دقیق نمیدونیم چیه. اوکی، این وسط گوشوارم هم افتاد، پشتش افتاده رو زمین و الان ما بگرم پیداش کنم و برای اینکه حوصله ندارم و تایممو میگیره این یکی هم در میارم. خب بریم سراغ متافیزیک. متافیزیک بیشتر یک بخشیه از فلسفه و نه علم تجربی، اما متاسفانه این روزا خیلی میکس شده با خرافات. خیلی ها اومدن از اسم متافیزیک برای چیزهای بیپایه، شبه علم یا چیزایی که اصلا علمی نیست دارن سوء استفاده میکنن. مثلا طرف میاد میگه من با انرژی درمانی میتونم سرطان رو درمان کنم، بعدش میگه خب این یه روشیه از متافیزیک. یا مثلا میگه من با یه سری فرکانس و ارتشاعات بلد نیستی نگو. اوکی، به همون فرکانس میچسبیم. با یه سری فرکانس دارم نمیدونم از روح تو به کجا وصل میشم، میرم به منبع کائنات میزنم و انرژیات رو شفا میدم، مشکلاتت رو شفا میدم و این حرفا که خیلی زیاد مد شده جدیدن. خب اینجا دیگه خبری از فلسفه نیست، بلکه وقتی متافیزیک رو توی چنین بحث ها و تاپیک هایی میارن ما با یک چیزی شبه علم یا کالت گونه طرف هستیم. مشابهش رو هم که خیلی سر صدا کرد و ما توی ایران داشتیم و وقتی من داشتم پرونده سرجی رو بررسی میکردم به این عقیده، به این باور رسیدم که چقدر این آدم از کالت سرجی کاپی کرده. کی بوده اگه گفتین؟ من میگم کالت عرفان حلقه. یک آقایی به اسم طاهری که مدرک تحصیلی درست حسابی هم نداشت اما خب یک کلاهبردار حرفه‌ای بود، کلی از مردم پول گرفت و الان هم داره کانادا ادامه زندگیش رو میده. ببینید متافیزیک در اصل یک شاخه فلسفه است که به سوالات عمیق وجودی میپردازه و ماهیتش نباید اصلا وارد خرافات شه. ولی اون چیزی که امروزه به اسم متافیزیک دارن به مردم میفروشن، حالا به صورت پکیج توی سمینارها، نمیدونم یه سری مثلا چیزهای آنلاین، تمام این صحبت ها و مباحثی که شفای انرژی، نمیدونم خوندن چاکرا، لمس اهورایی، ارتعاشات الهی، اینا همه خرافاته، سوء استفاده مالی، جسمی و جنسی از مردم ساده لوحه. خب حالا که ماهیت متافیزیک برای همه جا افتاده، دوباره برگردیم به سرجی. اون چیزی که ما از سرجی و کالتش میخوایم ببینیم هیچ ارتباطی با متافیزیک نداره. یعنی به قول خودش داره ها، ولی خب متافیزیک واقعا همچین چیزی نیست. تو این خط زمانی سرجی دیگه علاقه‌ای به مربیگری ورزشی نداره. توی زندگیش دنبال یک معنای عمیق‌تر و فراتر از ورزش میگرده. نوشته‌های اون نویسنده توی ذهنش ریشه کرده بودن و نمیتونست از سرش خارج کنه، چون نوشته‌های اون زن ترکیب جذابی از معنویت، علم و ساختار کیهانی براش بود. باز من اینجا یک پرانتز باز کنم و این رو بهتون بگم در رابطه با کالت طاهری. دقیقاً کالت طاهری هم همین شکلی بود، یا حالا بهتره بگیم هست، چون تا جایی که در جریانم مثل که هنوز هم یه سری کلاس داره برگزار میکنه. ریاضی و فیزیک رو میکس کرده بود با جن و جنگیری و شفای بدون لمس و فرادرمانی، انرژی درمانی. یه چیز تو مایه های این که مثلا شما به عنوان نظری به مردم مارگاریتا بدی. میدونی میایم علم و اینجور چیزها رو قاطی میکنی با یه سری چیزهای خرافاتی و هر جا یک کسی ازت یک سوالی میپرسه که مثلا چرت و پرتا چیه، میگی میای میگی ببین 2 در 2 میشه 4.
سریع اون فرمول ریاضیه رو میاری، فرمول شیمی رو میاری، فرمول فیزیک رو میاری، در صورتی که هیچ ربطی نداره و مثل ربط گوز و شقیقه میمونه. شیادهای حرفه‌ای میان علم و ریاضی رو حتی از طریق علوم کامپیوتر قاطی میکنن با خرافات برای انسانهای بی سواد یا کم سواد و ناآگاه که فقط از شنیدن این اسمهای قلمبه سلمبه لذت میبرن. این چیزها براشون جذابه و در واقع نمیدونن که روش ربطی داره. من حتی یادم توی کالت طاهری به مردم مدرک مستری میدادن، یه تیکه کاغذ با یه فونت مدرن، 4 تا کلمه انگلیسی و یک مهر ساختگی. شما یه مدت که استری دوره میرفتی میشدی مستر. خب ببینید برای انسان‌هایی که مثلا خیلی تحصیلات بالایی ندارن یا فقط یک دیپلم دارن یا حالا شاید حتی تحصیلاتشون هم بالاه اما صرفاً تحصیلات شعور و سواد نمیارن، یا انسان‌هایی که حتی گفتم ساده لوحن، این که برن یک کلاسی چند تا جلسه رو بگذرونن و با چند جلسه چند ساعته یهو یک مدرک مستر استاد شدن بگیرن، خب خیلی جذاب و شیرینه. در صورتی که مگه استاد شدن به همین کشککی پشمکی آخه؟ طرف میره سالها درس میخونه، تحقیق میکنه، موهای سرش سفید میشه، حالا 4 نفر شاید استاد صداش کنن، تازه خیلی هم فروتن میگن نه به من نگید استاد، به من بگید مثلا خانم فلانی، بگید آقای فلانی. بعد با چند جلسه رفتن توی این کلاس ها شما سری مدرک میگیرید، مدرک استادی. و چرا دارم همه اینا رو میگم؟ چون دقیقاً توی کالت سرجی هم همین اتفاق ها میفته. از جایی به بعد این حس توی سرجی شکل گرفت که آلیس فقط یک معلم یا یک نویسنده نیست، بلکه حرفهای آلیس تایید چیزهایی که من خودم هم دارم اکسپریانس میکنم، من خودم هم دارم میبینم. انرژی هایی در این دنیا در جریانه که فقط آدم‌های خاص میتونن لمسش کنن و من سرجی یکی از همون آدم‌های خاصم. سرجی شروع میکنه به ورکشاپ برگزار کردن و خیلی راحت و بی‌پرده میگفتش که من تمام این آموزش هایی که الان دارم به شماها میدم رو از آلیس یاد گرفتم. حتی به شاگردهاش پیشنهاد میداد که کتاب های آلیس رو بخرید، مطالعه کنید، چون تاییدیه رو حرف هایی که من دارم بهتون میزنم. و خب این برای من خیلی جالب بود، به خاطر اینکه معمولا رهبر یک فرقه نمیاد منابعش رو بگه، نمیاد بگه که از کجا الهام گرفته، این کلاهبرداری یا ایده‌اش از سمت کی اومده توی ذهنش. همیشه خیلی اصرار دارن که همه چیز رو فقط و فقط به نام خودشون تموم کنن، اما خب سرجی خیلی راحت اومده بود و میگفتش که من این دانش آسمانی یا دانایی درونی رو از کتاب‌های آلیس به دست آوردم و شما هم برید بخونید، خیلی کتابای خوبیه. اما حالا این آلیس که شده الهام بخش سرجی چه عقایدی داره؟ چون خب عقاید و باورهای آلیس شده باورهای سرجی که میخواد روی مردم این باورها رو پیاده کنه. پس ما باید بدونیم آلیس باور داشت که تکامل انسان‌ها اساساً روحیه و ما انسان‌ها داریم توسط یک سلسله مراتب پنهانی از اساتید صعود کرده هدایت میشیم. حالا این اساتید، این استادها کیا هستن؟ اینا موجوداتی هستن که به مرحله فراتر از آگاهی ما انسان‌ها رسیدن و توی یک جایگاه خیلی بالایی هستن. یک رشد معنوی براشون اتفاق افتاده و دارن رشد معنوی بشریت رو هم مدیریت میکنن. اوکی، من نمیتونم هیچی نگم. اساتید عزیز، اگر واقعا وجود دارید گیان زدید با این مدیریتتون. دنیای اینجوری پر از قحطی و گرسنگی و جنگ و نمیدونم جنایت و فلان و بس، آقا چه مدل مدیریت کردنی؟ آقا بیاید پایین بابا، بیاید پایین. آلیس میگفت این استادها در هماهنگی کامل با قوانین کیهانی کار میکنن برای اینکه اتحاد، شفا و روشنگری رو بتونن توی دنیا گسترش بدن. و سرجی داره واو به واو این مفاهیم رو توی آموزش‌های خودش به دیگران استفاده میکنه. یکی از باورهای معروف آلیس به اسم 7 پرتو بود که میگفت همه موجودات زنده جهان تحت تاثیر جریان‌هایی از انرژی‌های الهی هستن. هر پرتو نماد یک فضیلت یا یک مأموریت معنوی خاصه و با این پرتوها هم میشه رفتار انسان‌ها رو تحلیل کرد و هم هدف معنوی شون رو. خب سرجی داره دقیقاً از همین ساختار کاپی میکنه. میاد انرژی ها رو تقسیم میکنه به 2 دسته: انرژی های مضر و انرژی های آتشین و الهی. و بله درست شنیدید، انرژی های مضر و آتشین نه، مضر یه انرژی، آتشین و الهی یه انرژی دیگه. حالا بیشتر براتون توضیح میدم. این
این نگاه باعث میشد همه چیز توی زندگی از منظر انرژی قضاوت شه. چی پاکه، چی آلوده است. میدونید 0 یا 100، چپ یا راست، سفید یا سیاه. چی ارتعاشش بالاست، چی پایینه. مثلا واژه پرانیک که توی خیلی از فلسفه های معنوی به معنای انرژی زندگیه، مثل پرانا که توی یوگا استفاده میشه اگر درست خاطرم باشه، توی آموزه های سرجی معنی منفی داشت. میگفت این انرژی خطرناکه، مریض کننده است، مزخرفه. و در عوض اون چیزی که خودش بهش میگفت انرژی آتشین و خوب یا حالا به اصطلاح فایری شده بود خلوص و پاکی. در حالی که برای خیلی یا آتشین یک حس خشم، تنش یا ویرونی میده، نه شفای روح. ولی خب همین بازی با کلمات و متفاوت بودن سرجی رو خاص کرد. یعنی ببینید تا قبل از سرجی کالت ها همه اومدن مثلا میگن که رنگ آبی خوبه، رنگ سبز خوبه، رنگ قرمز آتشینه. یا مثلا یه سری مذاهب میگن رقص بده، مشروب بده، نمیدونم عبادت خوبه. سرجی اومده اینو برعکس کرده و این جذاب میشه برای آدم ها دیگه. بذارید این برعکس کردنشو بیشتر براتون توضیح بدم. مثلا ما وقتی به کلمه بهشت فکر میکنیم حس مثبت، آروم، سفید و نورانی میگیریم و وقتی اسم جهنم رو میشنویم یاد آتش، ترس، تنبیه و درد میافتیم. ولی سرجی اومده و این مفهوم جهنم آتشین رو چرخونده و تبدیلش کرده به نمادی از انرژی الهی. اون آتش که برای خیلی ها نشونه خطره، توی آموزه های سرجی شده نماد خلوص. و من یک بار توی یک کتابی که کلیت این کتاب راجع به سیاستی که پشت کالت ها خوابیده بود یه مطلبی خوندم. این کتاب خیلی جالبه، اسمشو یادم رفته. تو این کتاب میگفت کالت ها چجوری میان با بازی روانی یا تغییر معنی واژه ها ذهن آدم ها رو کنترل میکنن و تغییر میدن. از آموزه های آلیس بیشتر براتون بگم که شده الهام بخش سرجی. آلیس عقیده داشت که همه بیماری ها از لایه های انرژی انسان ها شروع میشن. یعنی اگر جایی از بدنت درد میکنه یا مریض شدی به خاطر اینه که یک عدم تعادلی بین روح و شخصیتت ایجاد شده. خب حالا من خیلی دوست دارم اینجا بدونم وقتی آدم اسهال میشه عدم تعادل بین کجا و کجا به وجود اومده. چون من هر بار به این باورهای کالت ها میرسم و باورهاشون رو مرور میکنم یه حالت واقعا دلپیچه‌ای بهم دست میده. پس اگر بتونی دوباره با روحت ارتباط بگیری بیماریت خوب میشه، همه چی خوب میشه. آها فهمیدم. یکم تپ میکردم آلیس جوابمو داده بود. پس ارتباط کونم با روحم قطع میشه وقتی که آدم اسهال میشه. این همه سال الکی واسه یبوست و اسهال رفتیم دکتر. فقط کافی بود بشینیم با کونمون منطقی حرف بزنیم تا مسیرش رو به سمت روحمون پیدا کنه. هی بابا پد شد که. خب این تفکر آلیس شاید به ظاهر قشنگ باشه، با کلاس باشه، معنوی باشه، نمیدونم هر واژه‌ای که بشه براش به کار برد، ولی در واقع خیلی خطرناکه. چون باور آلیس داره میگه که اگر مریضی تقصیر خودته. مریض شدی چون به اندازه کافی آدم معنوی نیستی و اینجوری یک برچسب میخوره روی آدم‌هایی که مریضن، آدم‌هایی که هیچ نقشی توی مریض شدن خودشون نداشتن. خیلی از آدم‌هایی که صرفاً به خاطر موضوع ژنتیک یا حالا یه سری چیزهایی که ارثی بهشون رسیده یا عوامل زیست، عواملی که تو محیطشون هست، به خاطر اینا مریض شدن. ولی این کالت داره میاد میگه چی؟ میگه تو خودت کردی، تو خودتو مریض کردی. و این دقیقاً یکی از آزاردهنده ترین بخش‌های دنیای معنویت‌های سمی و کالت هاست. این که همه چیز همیشه تقصیر خودته و اصلا بیسیک ترین چیزی که آدم‌ها توی کالت ها گیر میکنن همین موضوعه. مریضی خودت کردی، افسرده‌ای خودت انرژی های منفی رو به خودت جذب کردی، رنج میکشی قطعاً یک وایب بدی به کائنات دادی که همون اومده برگشته خورده به خودت. خب این دیدگاه تمام مدت میاد صورت مسئله رو پاک میکنه، همه چیز رو میندازه گردن انسان و خیلی بیرحمانه آدم‌ها رو میندازه در یک چرخه سرزنش کردن. حالا چه سرزنش کردن خودشون چه سرزنش کردن اطرافیانشون. سرجی هم همین مسیر رو رفت. اعتقاد داشت برای شفا باید به هماهنگی روح و انرژی رسید، باید فرکانس ارتعاشات رو بالا ببری، با روح تماس برقرار کنی تا همه چیز دوباره توی بدن تنظیم بشه. و این دیدگاه پایه آموزه های اصلی سرجی توی فرقش بود، اینکه همه بیماری های جسمی ریشه در ناهماهنگی روحی شما دارن. اما حالا برسیم به اونجایی که واقعا دارک و ناراحت کننده است در این فرقه و به خیلی ها آسیب وارد کرده. سرجی یک تکنیک
تکنیکی داشت به اسم Esoteric Breast Massage. من اومدم اینو براتون ترجمه کنم و بر اساس باورهای آلیس ارتباط کونم با روحم قطع شد و 3 دور اسهال شدم، چون معادلش رو نداریم توی فارسی، یا حداقل من نمیدونم. برای همین بذارین کلمه به کلمه براتون معادلش رو بگم که متوجه شید این تکنیک سرجری چی هست، چون باش کار داریم. کلمه Esoteric یعنی درونی، رمزی، مثلا فقط برای افراد خاص، برای یک چیز خاص به کار میره. برست ماساژ هم که خب یعنی همون ماساژ سینه. حالا Esoteric Breast Massage میشه مثلا نمیدونم معادل فارسیش ماساژ درونی سینه، ماساژ معنوی سینه. ببینید همون دستمالی خودمونه، یکم با کلاستر. و حالا این تکنیک چیه؟ یعنی سرجری داره میگه برای اینکه بتونم انرژی هاتون رو پاکسازی کنم باید سینه زنها رو لمس کنم و اسم این کار رو گذاشته درمان، اسم تجاوز رو گذاشته معنویت. یه روش دیگه هم داشت به اسم چاکرا پانکچر، یعنی فرو کردن چیزی در نقاط حساس بدن برای باز کردن جریان انرژی. چرا من دارم میخندم؟ ای بابا بازم بد شد که. مثلا یکی از چاکراها که روش تمرکز میکرد چاکرای ریشه بود تو ناحیه بین پاها. در حالی که بدن زنها رو لمس میکرد به زنها میگفت همه این کارا فقط برای بازگردوندن هماهنگی درونی طراحی شدن، نگران نباش من دارم کمکت میکنم. سرجی پا رو فراتر هم گذاشت. فقط نمیگفت ما قبلا زندگی های دیگه ای داشتیم، نه، اون ادعا میکرد که من دقیقاً میدونم کی بودم. میگفت من تناسخ یافته سن پیترم، تناسخ یافته لئوناردو داوینچیم و حتی فیثاغورس. میگفت دخترم یه بار در قالب چرچیل روی زمین زندگی کرده. ببینید این ادعاها برای ما خنده دارن ولی برای فنهاش واقعاً خنده دار نبود و عمیقاً به حرفاش باور داشتن. میدونید یه جور رنگ اسطوره‌ای به آموزش‌هاش داده بود این حرفها. وقتی باور کنی کسی که جلوت نشسته یک روزی در قالب داوینچی بوده، خب دیگه طبیعتاً حرفاش برات میشه خدای تو، چون بالاخره یه روز میدونی توی زندگی داوینچی بوده این آدم. و اینطوری بود که سرجی تونست اقتدار معنوی خودش رو روز به روز محکم‌تر کنه. از طرف دیگه آلیس توی نوشته‌هاش از یک جنگ دائمی بین نیروهای نور و تاریکی حرف میزد، چیزی که خب ما همیشه تو کالت‌ها و مذاهب میبینیم دیگه. همش یه داستانی برای خودشون درست میکنن، شر و خیر، نمیدونم بهشت و جهنم، خوب و بد. آلیس هم یه همچین چیزی داشت. میگفت یه سری نیروهای وجود دارن که سعی دارن جلوی اجرای برنامه‌های الهی رو بگیرن. سرجی این ایده رو برداشت و اسمش رو گذاشت کلبه تاریکی، جایی که نیروهای شیطانی و انرژی‌های فاسد از این کلبه میان، از این کلبه تاریکی میان تا جلوی پاکی و کارهای الهی رو بگیرن. حالا شاگرداش دارن مدام آموزش میبینن که همیشه مراقب این انرژی‌های تاریک باشن و هر کسی که به سرجی شک داشته باشه، هر کسی که ازش انتقادی بکنه، به صحبت‌هاش گله‌ای بکنه، میشه چی؟ بهش یک برچسبی میزنن، میگن تو یک کانالی شدی برای مداخله تاریکی، تو داری باعث میشی این تاریکی بیاد، داری به این تاریکی کمک میکنی که مثلا بیاد این انرژی‌های خوب و الهی رو از بین ببره. ببینید بی دلیل نیست میگم کالت سرجی خیلی منو یاد کالت عرفان حلقه انداخت. البته که کالت سرجی قدیمی تره و قطعاً این یارو کی بود اسمش، طاهریه، عرفان حلقه از سرجی تقلید کرده، ولی خیلی شبیهن. توی عرفان حلقه هم هر کی که با این کالت مخالفت میکنه بهش چه برچسبی میزنن؟ میگن تو خودت نیستی، این موجود و جن درون توه، ویروس های غیر ارگانیکت داره این حرف رو میزنه. یک اصطلاحی دارن میگن ویروسه اومده رو، الان خودت این حرفا رو نمیزنی و ویروست داره حرف میزنه. یعنی الان اگر طرفدارهای این کالت ویدیوی منو ببینن باورشون اینه که این الان مثلا موجود من اینجا نشسته و داره پرونده کاور میکنه، چون دارم نقدشو میکنم دیگه و خودم نیستم. هدایت زندگی من الان دست جن درونمه. اوکی پس من جن درون دارم راستی اینقدر گشنم میشه، نه یه هرچی میخورم باز گشنم میشه. سرجی ادعا میکرد که دانشی که الان داره و داره به فالوورهاش منتقل میکنه رو به طور منفعل از هستی دریافت کرده. یعنی داره میگه من نیاز نیست اصلا فکر کنم، نیاز به مطالعه ندارم، من فقط دارم این دانش ها رو دریافت میکنم. وای عین طاهری هم میگفت بهش وحی شده. ببینین وقتی کدینگ کالت ها رو بشناسین میفهمین که یک
الگوریتم تکراری دارن همشون، فقط اسکینشون فرق میکنه. و بله الان کاملا خودش رو تبدیل کرده به یک کانال ویژه برای حکمت کیهانی، کسی که به منابعی دسترسی داره که بقیه انسان‌ها نه تنها دسترسی ندارن بلکه اصلا نمیتونن تصورش رو بکنن. یک سندروم خود پیپی پندار، مثلا من خیلی خاصم و همه آدم‌ها توی این دنیا کنار، فقط به من وحی شده. و همه این چیزایی که راجع به باورهاش گفتیم باعث شد آموزه‌هاش فقط یک فلسفه کلی نباشن بلکه تبدیل بشن به لایف استایل کامل، از رژیم غذایی گرفته تا روابط و حتی تصمیمات پزشکی، حتی بهداشت شخصی. شروع کرد به برنامه دادن به فالووراش. چی بخورین، چطوری رفتار کنین، بدنتون رو چطوری باید لمس کنین، بدن بقیه رو چطوری باید لمس کنین، چطوری به خاطرات زندگی قبلیتون دسترسی پیدا کنین و تغییرشون بدین. و خب الان دیگه کاملا یک کالتی رو انداخته که خیلی ها جذبش شدن، هزار نفر، به اسم یونیورسال مدیسن. خیلی گزارش ها وجود داره که اون زمانی که سرجی تازه داشت با این مفاهیم آشنا می شد، یعنی دور و بر سال 1999 و 2000، هنوز مربی تنیس بود ولی داشت بذر این کالت رو هم همینجوری میپاشید دیگه. گزارش هایی وجود داره از بچه هایی که این آدم مربیشون بود، سرجی براشون یه سری جلسه های خاص میذاشت. و خب وقتی ما از جلسه های خاص صحبت میکنیم با توجه به متدی که الان آورده، یعنی چی؟ شما چه جلسه خاص و خصوصی با دانش آموزهای زیر سن قانونیت داری؟ میشه حدس زد چه کارهایی میکرد دیگه. پس ما سرجی رو داریم میبینیم که به کودکان و به نوجوانها علاقه خاص داره و همین گرایشش، همین پدوفایل بودنش، بعدها ازش با یک اسم عجیبی یاد میکنه. میگه اون دوران تجربه های شگفت‌انگیزی برای من بوده و واقعا حال به هم زنه. میگه تجربه های اون زمانم دروازه‌ای شد به یک دنیای بالاتر. ما هم همیشه همینو میگیم دیگه، میگیم اگر جلوی یک متجاوزی گرفته نشه، قدم‌های بعدیش ممکنه وحشیانه‌تر و وحشتناکتر و کثیف‌تر باشه. این آدم هم با لمس بدن کودکان و افراد زیر سن قانونی کلاً کارهاش رو شروع کرده. معلومه که الان به خودش اجازه میده با یه سری حرف‌های قلم به سلم به بدن زنها رو هم لمس کنه. گفت از همون دوران بود که ارتباط من با سطح بالاتری از هستی باز شد و فقط یک مأموریت پیدا کردم: برگردوندن حکمت گم شده‌ای که ادیان و مدیسن مدرن دیگه بهش دسترسی ندارن و فقط من نماینده این نسل گم شده خرد باستانی در این دوران مدرن هستم. همون خود پیپی پنداری که بهتون گفتم، به قول اصفهانی‌ها میگن خود کیک پندار. سرجی که کالتش رو از خونش شروع کرده بود، یک بخشی از خونش رو کرده بود مثلا محیط کارش، و خب اولش یک مرکز خیلی کوچیک ماساژ و شفا با انرژی و اینجور چیزا داشت و فقط چند نفر میرفتن سراغش. کم کم رشد میکنه و میرسه به یک جنبش کامل با هزار دنبال کننده تو سراسر دنیا. یعنی دیگه ببینید الان فقط بحث استرالیا نیست، کلن جهانی شده فرقش. طبیعتا مثل خیلی از کالت های دیگه نمیاد بگه من کالتم که این کالته. میاد میگه چی؟ میاد میگه من نمیدونم دارم بهتون خدمات درمانی ارائه میدم. اصلا اسم کالتش هم یک اسم حالت دارویی دیگه، یونیورسال مدیسن. یعنی هر کسی که میشنوه تنها چیزی که تو ذهنش میاد چیزهای دارویی و اینجور چیزاست، در صورتی که کاملا یک کالت پشت این اسم خوابیده. بعد جالب، سرجی خودشو فقط یک رهبر معنوی معرفی نمیکرد، نه، خودش رو یک فیلسوف و دانشمند علم انرژی میدونست. کسی که میتونست با لمس ساده بدن آدم‌ها، به ویژه زنان، و چند ثانیه تمرکز کردن انرژیشون رو بخونه و ناهماهنگی روحی رو داخلشون تشخیص بده. میگفت با این روش نه تنها دردهای جسمی رو درمان میکنم، بلکه زخم‌های احساسی، باقی مونده کارما و حتی خاطرات زندگی قبلی رو هم کشف میکنم. کالتش به سرعت گسترش پیدا کرده، دیگه فقط یک اتاق ماساژ نداره، تبدیل شده به سمینارهای جهانی، قوانین خاص خودش رو داره، نمادهای خاص خودش رو داره، واژه‌های عجیب از خودش درآورده خلق کرده و لمس هایی که صدر همه اینا هستن به اسم شفا، و این لمس ها خیلی ها رو نابود کرد. یعنی ببینید اینجوری بهتون بگم، تو این کالت به مال بود و همه رو میمالیدن.
سمینارهاشو که از دور نگاه می‌کردید فکر می‌کردید یه آدم واقعا فهمیده و با کمالات و با علم و دانش داره حرف میزنه، ولی 10 دقیقه که پای صحبتاش میشستید یه شیشکی می‌بستید و می‌اومدید بیرون. به ظاهر توی سمیناراش راجع به خود مراقبتی و سلامت زنان و روابط و تغذیه صحبت می‌کرد، ولی پشت این واژه‌های به ظاهر بی خطر یک واقعیت جدی‌تری خوابیده بود. هدف اصلیش فقط و فقط زنا بودن. زن‌هایی که دنبال شفا، دنبال صمیمیت، دنبال بهتر شدن زندگیشون میگشتن، حتی مثلا دنبال کم کردن وزن، داشتن رابطه جنسی بهتر، هر چی. و از همونجا بود که شروع کرد به شاگرد گرفتن و اکثر شاگردهاش هم فقط خانوما رو انتخاب میکرد. بعدش کالت شروع کرد به آموزش دادن و مدرک دادن که عقب‌ترم اشاره کردم. و ببینید این ماساژ هایی که در واقع دروغ و تعرض به اندام آدم ها هستن الان تبدیل شده به دوره هایی که شما میتونی بگذرونی و مدرک کسب کنی. دوره هایی که فقط اسمش فریبنده است. یک بسته کلی به شما میدن به اسم آموزه های حکمت جاودان. یکی از مشخص ترین ویژگی های کالتش تاکید وسواسگونه‌ای بود که روی کلمه پاک بودن انرژی و یا مسئولیت شخصی داشت. یعنی چی؟ یعنی اگه حالت بده، اگه مریضی، اگه اضطراب داری، فقط و فقط تقصیر خودته. چون توی دیدگاه سرجی و کالتش هر انتخابی که میکنی یه پیامد انرژی داره. از غذایی که میخوری تا موسیقی که گوش میدی، از نحوه نشستن و حرف زدن تا حتی لمس هایی که دریافت میکنی، تمام اینا یا تو رو به انرژی های الهی نزدیک میکنن یا از اون انرژی ها دورت میکنن. میگفت چیزایی مثل الکل، کافئین، ابراز احساسات یا حتی یه سری از لمس های خاص باعث انرژی های آلوده میشه. انرژی های آلوده دارن شما رو آلوده میکنن، باعث میشن که ارتباط روحت با کائنات قطع شه. و خب بله، همه ما میدونیم الکل مصرفش خوب نیست، کافئین مصرفش خوب نیست، مثلا شکر مصرفش تا یه حدی نیاز هست و از یه جایی به بعدش خوب نیست. ولی خب ما علمی راجع بهش صحبت میکنیم، مثلا به این دلیل به اون دلیل شما اگر الکل مصرف کنی یا بیش از حد مصرف کنی بدنت اینطوری میشه. ولی کسی نمیاد بگه ارتباطت با نمیدونم مثلا کائناتی که در آسمان و زمین ها و اینا هست قطع میشه. یه حالتی که کافی بخورین دیسکانکت میشین. حالا اوکی، یک کسی کافی خورد، یک کسی الکل مصرف کرد، یک کسی نمیدونم ابراز احساسات کرد که حالا راجع به این ابراز احساسات هم جلوتر بهتون میگم، میدونم عجیبه و خب راه ارتباطیش با کائنات مسدود شده. حالا باید چیکار کنه؟ حالا اینجا آقای سرجی میاد وسط، میگه که من باید ریشه‌تو پانچ کنم. چطوری ریشه یک نفر رو پانچ میکنه؟ با بمال. حالا اون بخش احساسات رو بهتون بگم که واقعا بخش خیلی عجیبی بود توی کالتش برای من. سرجی باورش اینه که ابراز احساسات یک چیز منفیه. یعنی چی؟ یعنی چیزی که انسان رو از جاندارهای دیگه متمایز میکنه، همون چیزی که باعث همدلی، عشق و خلاقیت میشه، در این فرقه تبدیل شده به گناه. اما بذارید منطق و هوش پشتش رو بهتون بگم. ببینید شما وقتی احساساتتون رو خاموش کنید، غرایز و شهودتون هم خاموش میشه. همون حس هایی که باعث میشن بفهمید یک چیزی داره اشتباه پیش میره خاموش میشه. وقتی به مرور تمرین کنید که احساسات داشتن چیز بدیه، وقتی یه نفر ازتون سوء استفاده میکنه دیگه ته وجودتون قلقلک داده نمیشه. میدونین نمیفهمین که بابا داره از سوء استفاده میشه، چون شما احساساتتون رو خاموش کردید. اکثر مواقع ما وقتی متوجه میشیم یک چیزی اشتباهه، چه موقعیه، هنوز مدرک مثلا 100% نداریم ولی یک حس بدی داشتیم، مثلا یک وایب بدی از یک آدمی میگیریم، حالا به خاطر رفتار خودشه، به خاطر اون نشونه هایی که داره با رفتار یا حرفاش به ما میده، به اصطلاح ما یک حس بد دریافت میکنیم. خب وقتی شما تو این کالت آموزش ببینی که حس خوب نیست، حالا چه مثبت چه منفی، کلا احساسات داشتن چیز بدیه، پس اون هشدارها رو هم متوجه نمیشی. احساست نمیتونه بهت بگه که ببین این آدم تو رو درمان نمیکنه، داره دستمالیت میکنه، داره بهت تعرض میکنه، داره بهت تجاوز میکنه. شما همش به خودت میگی نه من الان حس منفی دارم یا حالا اصلا مثبت و با این کار دارم خودم رو مریض میکنم، چون تو این فرقه میگن اگر احساسات نشون بدید مریض میشید. پس خودتو ساکت میکنی، خودتو سانسور میکنی. و این دقیقاً همون تکنیکیه که در خیلی از کالت ها ازش استفاده میکنن، اینکه قربانی خودش بشه عامل برین واش خودش. حالا فقط همینا نبود، سرجی یک لایف استایل واقعاً عجیب برای طرفدارها و هوادارهاش ساخته بود. مثلا میگفت خوابتون
خوابتون باید تا قبل از ساعت 9 شب باشه. یعنی 9 شب نشده شما دیگه باید کامل خواب باشید. حالا دیگه میل خودتونه، از 7 برید تو تخت تا 9 خوابتون ببره، از 8 برید، خودتون میدونید. ولی 9 شب میشه باید خواب باشید، چون باید با چرخه های انرژی طبیعی همراستا بمونید. رژیم غذایی خیلی خاص تعیین کرده بود برای تمام اعضا. میگفت غذاهاتون اصلا نباید شامل لبنیات باشه، هیچ الکلی نباید داخلش باشه، هیچ شکری نباید باشه و یک رژیم غذایی بسیار بسیار محدود به اسم سلامت، فارغ از این که هر بدنی نیازهای خاص خودش رو داره. به طور مثال من نمیتونم یک رژیم غذایی رو پیش بگیرم که قند داخلش نباشه، شکر نباشه. من مدام باید یه چیز شیرین بخورم در طول روز. بعد حالا تصور کنید من نوعی برم توی این فرقه و بهم بگن که حق نداری هیچ گونه قند و شکر رو هیچ مصرف کنی. خب معلومه که من خیلی آسیب میبینم از نظر فیزیکی. شما هیچ وقت نمیتونید یک نسخه سلامتی رو برای همه آدم‌ها بپیچید، هر چقدر هم که به قولی اون رژیم غذایی بخواد هلتی باشه. اصلا کلمه هلتی آدم به آدم فرق میکنه. اون چیزی که برای یک نفر هلتیه ممکنه برای یکی دیگه خیلی هم بد باشه و برعکس. خب الان گفتیم این کالت تبدیل شده به یک کالت بین المللی و الان دیگه به یک ملک بزرگ نیاز داره و وقتی ملک بزرگتر میشه کنترلگری های این فرقه هم بیشتر میشه. حتی گروهشون شروع میکنه به همکاری با بعضی از متخصص های حوزه سلامت، به خاطر اینکه میخواستن بیشتر وارد دید عموم و البته سیستم حقوقی بشن، چیزی که به ظاهر یک سازمان سلامت و شفابخشیه اما از درون تبدیل شده به یک جامعه معنوی میکس شده با خرافات، یک جامعه هرمی که سرجی در رأس این هرم قرار داره. خب الان سرجی خیلی رسمی کالتش رو تأسیس کرده، ثبت کرده و این متد درمانی مخصوص خودش رو آورده وسط. یعنی چی؟ یعنی همون ماساژهای معروف سینه‌اش. میگفتین ماساژهای سینه‌ای که من انجام میدم برای زنها انرژی‌های منفی که ذخیره شدن توی بافت‌های سینه رو رها میکنه. حتی میگفت من میتونم گرفتگی‌های روحی و احساسی رو در تخمدان‌ها هم درمان کنم. وارد اونجاها هم شدی؟ فقط به اونجاها نفوذ نکرده بودی که کردی. اوکی. حالا اون پانچ چاکرا رو یادتون هست عقب‌تر گفتم که اگر یکی یه سری مثلا کارایی بکنه که نمیدونم راه انرژیش بسته شه باید بیاد تا سرجری براش پانچ انجام بده. این پانچ چاکرا با یه سری سوزن‌های ریز و به صورت مثلا خیلی ملایم انجام میشد، به قول خودش تعادل انرژی به آدم‌ها برمیگشت. بذارید خیلی ساده تر بهتون بگم، یعنی با یه سری سوزن به سینه ها و یا اندام جنسی زنان ضربه میزد. تکنیک درمان بافت هاش چی بود؟ اسمی که خودش گذاشته روی یکی از کارهایی که میکنه، که به ظاهر با یک لمس سبک و آگاهی کامل انجام میشد. یعنی چی؟ مثلا دستشو میذاشت روی اندام خصوصی یک نفری و ازش میپرسید که آیا آگاه هستی من دارم لمست میکنم؟ من الان دارم سینت رو لمس میکنم، آگاه شدی؟ یعنی کل فرایند با زبون معنوی و روانشناسانه پیچیده شده بود. اوکی، بذارید براتون بیشتر بازش کنم چون واقعا مهمه. سرجی داشت کارهایی رو انجام میداد که توی حالت عادی عجیب، مشکوک، آزاردهنده، تعرض و تجاوز دیده میشه، ولی با استفاده از واژه‌های پیچیده و قشنگ معنوی کاورشون میکرد، پنهانشون میکرد تا مردم حس نکنن که دارن گول میخورن، دارن فریب میخورن یا مورد سوء استفاده قرار گرفتن. مثلا به جای اینکه بگه من دارم به سینه‌ت دست میزنم، من دارم به بدنت دست میزنم، میگفت در حال ایجاد آگاهی با انرژی دادن به بدنت هستم. به جای اینکه بگه دارم ازت پول میگیرم که لمست کنم، میگفت این یک جلسه است برای بازیابی توازن انرژی و اتصال به ذات الهی. خب ما گفتیم سرجی باور داشت که همه بیماری ها ریشه در انرژی دارن. مثلا سرطان از دید اون یک اختلال بیولوژیکال نبود، بلکه حاصل انتخاب های بی محبت در چندین زندگی گذشته بوده. یعنی نه تنها تقصیر خودت این بیماری، بلکه تقصیر نسخه قبلی و قبلتر از همه اینا هم هست. تو خودت رو مریض کردی. و تصور کنید یه کسی که سرطان گرفته و داره با این بیماری میجنگه، بعد وارد این فرقه میشه یا آدم‌هایی که درون این فرقه هستن بهش احساس گناه هم میدن که تو که سرطان داری خودت کردی. چون که باور توی این فرقه این بود که هر گونه احساسات نشون دادنی میتونه آسیب بزنه به انرژی آدم‌ها و خب گفتیم رژیم غذایی خیلی سختی داشتن، غذاهای خاص، نوشیدنی‌های خاص، چیزای خاص با هم می‌خوردن.
کلا لایف استایلشون کنترل میشد. یعنی حتی مثلا موسیقی هم کنترل میشد. خیلی از آهنگ ها ممنوع بودن. اعضای فرقه حق نداشتن این آهنگا رو گوش کنن. قدرت این کالت الان زیاد شده و خب با قدرت پول هم میاد. کارگاه‌های مختلف، دوره‌های متفاوت، یک عالمه بلیت برای سمینارها میفروختن و قیمتاشون هم خیلی قیمت‌های بالایی داشت. فکر نکنید مثلا خیلی ارزون بود. بعضی از این بلیت‌ها یا دوره‌ها تا چندین هزار دلار هم میرفتن. شرکت کننده‌ها تشویق می‌شدن که دوره‌ها رو تکرار کنن، کتابا رو بخرن، بخونن، جلسات خصوصی رزرو کنن که خب جلسات خصوصی میدونید منظورمون چیه دیگه، همین به مالایی که سرجای انجام میدادن. این جلسات خصوصی که حالا 2 نفر بشینن معمولی با هم صحبت کنن و اینا نیست. نه، کتاباش بسیار طولانی، پیچیده و به صورت خودنشر بود. یعنی مستقیم خودش با اون سیستم انتشاراتی که خودش داشت به دست مردم میرسون و میفروخت. دوره ها و درمان هاش هم خیلی خوب فروش میرفتن. حالا سوالی که ممکنه برای یه سری به وجود اومده باشه، عضویت توی این کالت چجوری صورت میگرفت؟ ببینید، ما وقتی از کالت های مدرن صحبت میکنیم دیگه خبری از ورود با لباس و شمع و دعا و اینا نیستش. خیلی وقتا با این ماساژ ساده شما دعوت میشی که توی اون کالت شرکت کنی. یعنی خیلی ها اول میرفتن که ماساژ درمانی بگیرن و بعد کم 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 با این کالت آشنا میشدن. خیلی های دیگه از طریق دوست، خانواده یا حتی متخصص های سلامتشون که خودشون هم عضو این کالت بودن با این کالت آشنا میشدن. آشنایی های اولیه معمولاً با یه جلسه ماساژ یا حتی شرکت توی سمینارهای سلامت شروع میشد و همین رویدادهای بظاهر بی خطر کم کم رفته شرکت کننده ها رو با جنبه های متافیزیک و نمیدونم آموزه های عمیق‌تر از این فرقه آشنا میکرد. اعضا تشویق میشدن تا رابطه‌شون رو با انرژی های مزاحم قطع کنن، از جمله عزیزانشون که شک کرده بودن به این کالت. پس از یه جایی به بعد اعضا شروع کردن به دور شدن از خانواده، رژیم غذاییشون تغییر پیدا کرده بود، از شغلشون استعفا داده بودن، حتی ساختار مالیشون به هم ریخته بود. خیلی از پیروها مبالغ زیادی به این کالت اهدا کرده بودن و یا حتی تو وصیت‌نامه هاشون پول برای این کالت گذاشتن. یه موردی وجود داره، یک خانومی که به سرطان سینه مبتلا بود 1.5 میلیون دلار به سرجی وصیت کرده بود که البته بعدها خانواده‌اش شکایت میکنن، میگن که سرجی نفوذ ناعادلانه داشته توی این وصیت‌نامه رو به دادگاه میکشونن و نذاشتن که این پول برسه دست سرجی. و از اونجایی که هر کالتی دیر یا زود صدای آزارهاش بلند میشه و گند کارهاش در میاد، با افزایش فشار عمومی، صحبت‌های اعضای سابق و خانواده هاشون، آدم‌هایی که شروع کردن به اشتراک گذاری تجربه‌های شخصی و آزاردهنده‌شون از داخل این کالت، کم کم گند کارهای این کالت هم مشخص میشه، در میاد، رو میشه. خیلی از اعضای سابق شهادت‌هایی میدن که واقعا هم جسارت میخواد. میدونی این خیلی سخته که شما بشینی مثلا جلوی بقیه و بگی که یک مدتی مورد سوء استفاده حالا مالی یا روانی یا جسمی یک کالتی بودی. میان از الگوهایی که دستکاری عاطفی براشون انجام میداد صحبت میکنن، سوء استفاده های مالی که اتفاق افتاده بود رو تعریف میکنن، حتی اجبارهای روانی رو فاش میکنن که یکی از معروف ترین مواردش همون خانمی بود که گفتم میخواست توی وصیت‌نامش 1.5 میلیون دلار بده به سرجی و کالتش و از همینجا پای سرجی و کالتش به دادگاه ها باز میشن. توی دادگاه ها خانواده این خانم مدارک و ایمیل هایی رو نشون میدن که شامل مشاوره های سرجی به این خانم بود که مستقیما روی تصمیمات مالیش اثر گذاشته بود. یعنی سرجی حتی به این خانم کامل توضیح داده بود که چطوری وصیت‌نامه‌اش رو بنویسه، به کی اعتماد کنه و خب کاملا ذهنش رو دستکاری کرده بود. سرجی به این خانم هشدار داده بود که بچه‌هات دارن انرژیات رو به هم میزنن. گفته بود بچه‌هات خطرناکن و برای همین نباید پولات رو به اونا بدی. حالا داستان چی بوده؟ بچه‌های این خانم نگران ارتباطش با کلن این کالت و سرجی بودن. داشتن بهش هشدار میدادن که مامان این آدم شیاد کلاهبرداره. و از اونور سرجی چی میگفتش که بچه‌ها توسط نیروهای منفی معنوی دارن هدایت میشن. رسما به این خانم گفته بود اگه با خانوادت در تماس باشی داری خودت هم به انرژی‌های شیطانی وصل میشی، پس بیا پولاتو همه رو بده به ما که به انرژی‌های شیطانی وصل نشی. حتی به این خانم گفته بود درباره این مبلغی که میخوای اهدا کنی به کالت به هیچ کس هیچ چیزی نگو، چون انرژی‌های سیاه وارد ماجرا میشن و ممکنه مریضی و سرطانت بدتر
بدتر شه. بعد از این دادگاه یک کس دیگه ای که صدای مهمی بود برای افشا کردن کارهایی که توی این کالت انجام دادن، استر راکت بود. استر تبدیل شد به یکی از بزرگترین افشاگرهای این فرقه و از خیلی چیزها صحبت میکنه، خیلی چیزهایی که من هم تا اینجا براتون گفتم، از اون حس تجاوزی که بهش دست میداد، لمس‌هایی که میشد، به اسم درمان داشتن مغزش رو شستشو میدادن، چقدر ازش پول گرفته بودن. همه اینا رو جمع آوری کرد و توی یک بلاگی نوشت بدون سانسور، همه چیز رو تعریف میکرد. میگفتش که توی این جلسات لمس‌هایی که به بدن من و بقیه اعضا میشد کاملا خارج از محدوده مجاز بود. هر جا که مثلا ما معذب میشدیم، خودمون رو جمع میکردیم یا یه حالت بدی بهمون دست میداد، سریع یک توجیه معنوی می آوردن و میگفتن که این لمس ها ضروریه، اگر لمس نکنیم مثلا فلان اتفاق نمیافته. خب بلاگش خیلی بازدید گرفت. بعد از این بازدیدها افراد دیگه هم اومدن کامنت گذاشتن یا اونها هم بلاگ درست کردن یا تو مثلا چنل های یوتیوبشون راجع به این موضوع صحبت کردن. یک خانمی تعریف میکرد، میگفت همه چیز از یک ماساژ گرفتن برای من شروع شد. من میخواستم ماساژ بگیرم، یکی بهم معرفی کرد، گفت مثلا یه مرکز ماساژی هست، ماساژاش مثلا فلانه و همین جوری پای من به این فرقه باز شد و در آخر کل زندگیم عوض شد. من مجبور شدم دوستی هام رو قطع کنم، مجبور شدم رژیم های سختگیرانه غذایی بگیرم که خیلی جاها برام اذیت کننده بود. هزار دلار هزینه کردم بابت سمینارهای این کالت، بابت کتاب، بابت درمان. و این خانم یک حرف جالبی میزنه، میگه که شما توی این کالت بعد از یک مدتی از نظر احساسی به تایید و توجه این کالت معتاد میشدید. یعنی انقدر شما رو سرزنش میکردن، انقدر تو سر شما میزدن که از یه جایی به بعد تشنه تایید و توجه کالت بودید. برای همین حاضر بودید هر کاری بکنید که فقط این آدم‌ها شما رو تایید کنن. یه بخش دیگه ای که راجع به این کالت میخوام بهتون بگم و بعد بریم سراغ ادامه دادگاه ها، بعضی از جلسات آموزشیشون بود که گاهی اوقات تبدیل میشد به کارگاه های بسیار طاقت فرسا که خیلی وقتا روزها طول میکشید. این کارگاه ها شامل سخنرانی، تمرینای حرکتی، مدیتیشن و رژیم غذایی خیلی خاص و سخت بودن که با عقب‌تر هم اشاره کردیم. یه جا جمع میشدن، حالا مثلا توی یک دل طبیعتی جایی. حاضرین تشویق میشدن که مشکلات شخصیشون رو جلوی بقیه بازگو کنن، جلوی جمع، و خب سرجی این مشکلات رو تفسیر میکرد. و از یه جایی به بعد خیلی ها این حس بهشون دست داد که این جلسات کاملا فرایند شستشوی مغزیه و به مرور تفکر مستقلشون رو داره ازشون میگیره. این جلسات درمانی تو فضای بسیار کنترل شده برگزار میشد. نور، موسیقی، حتی دمای اون محیط باید جوری تنظیم میشد که به اصطلاح جو انرژی خاص ایجاد شه. خب ببینید اینا همه تاثیر میذاره. وقتی چنین فضایی رو شما درست کنی، آدم‌ها احساس میکنن که اوکی پس حرفات درسته. در حین درمان توی این جلسات ازشون سوالهای خیلی شخصی پرسیده میشد. بعد با لمس‌هایی مثل ماساژ سینه و یا لمس ناحیه تخمدان‌ها درمان ادامه پیدا میکرد. خیلی دیگه که از این فرقه شکایت کردن صحبتشون این بود که این فرقه باعث شده که ما از خانواده هامون فاصله بگیریم. خیلی از خانواده ها از این فرقه شکایت کردن چون میگفتن ما از عزیزامون دور شدیم. عزیزامون از موقعی که به این کالت جوین شدن نه دیگه به تماس های ما جواب میدن، نه به مهمونیامون میان و نه کلا ارتباطشون رو با ما دیگه نگه داشتن. یک آقایی تعریف میکرد، میگفت همسر من چنان غرق این کالت شد که کلا شغلش رو گذاشت کنار، در حالی که یک خانم بسیار موفق توی شغلش بود. تقریبا کل سیوینگمون رو فقط و فقط خرج این کالت کرد و به جایی رسیدیم که ازدواج ما از هم پاشید. و این آقا هم شد جزو یکی از کسایی که خیلی فعالیتش رو زیاد کرد تا بتونه آگاهی عمومی رو درباره این کالت بالا ببره. حالا همینطور افراد بیشتری دارن از سرجری و کالتش شکایت میکنن و توی این شکایت ها یه سری از حرفای دیگه که زده میشه آدم‌هایی هستن که میگن قوانین داخل این کالت انقدر سفت و سخت بود که ما غذا، خواب، سکس، معاشرتمون، همه چیمون تغییر کرده بود. زندگیمون تبدیل شده بود به یک سیستم غیر قابل تحمل و سیستمی که کنترلش دست خودمون نیست، دست این کالته. هر کسی که قوانین رو زیر پا میذاشت یا سوالی میپرسید، میدونی کوئسچن میکرد طرف رو، مثلا میگفتش که میخوام نقدت کنم، آقا این حرف تو برای من قابل قبول نیست، سریع بهش هشدار میدادن که تو انرژی ها تسخیر شده، یا حتی تهدیدش میکردن که اگر این رفتار رو ادامه بدی به زودی مریض میشی. و خب این خیلی دارکه. خیلی ها دچار اختلال‌های وسواسگونه و یا حتی اختلال‌های تغذیه‌ای شدن، چون همونطوری که عقب‌تر هم اشاره کردم شما نمیتونید یک رژیم غذایی برای همه آدم‌ها بیاری.
خیلی های دیگه از نظر مالی توی این سیستم گیر کرده بودن، معتاد شده بودن به جلسات، کارگاه‌ها، کتاب‌ها، درمان‌ها. یعنی حالتی بودن که هر جا تو زندگیشون به مشکل می‌خوردن یاد گرفته بودن دیگه فقط ما باید بیایم و از این کالت پاسخ بخوایم، به جای اینکه مثلا خودمون روش فکر کنیم، به جای اینکه به متخصص رجوع کنیم، به وکیل، به نمیدونم به تراپیست. و این گیر کردن توی جلسات و کارگاه و کتاب و درمان یعنی سالیانه هزاران هزار دلار خرج کردن. تعداد زیادی میگفتن ما برای رسیدن به تنظیم انرژی واقعی باید مدام پول خرج میکردیم و این اصلا سیستم این کالت بود. ببینید ساختار این کالت جوری طراحی شده بود که اگر بیشتر خرج میکردی و بیشتر شرکت میکردی تو جلسات و حالا اینجور چیزا، توی حلقه درونی تر و به اصطلاح به سطح بالاتری میرسیدی، به سطح بالاتری از آگاهی. پس به مرور این حس بهت دست میداد که اگر میخوای مهم باشی باید براش هزینه کنی. اما بریم سراغ شکایت زنهایی که توی این جلسات ماساژ سینه مجبور بودن دریافت کنن به عنوان درمان. خیلی از این زنها بعدن گفتن احساس شرم و تجاوز بهشون دست داده بود. خیلی هاشون گفتن این لمس ها مرزها رو زیر پا گذاشته بود و خب obviously شکایت رسمی کردن بعدها از این آدم. از اون طرف خیلی اومدن تا کارهایی که توی کالت سرجی انجام میشه رو مورد بررسی قرار بدن، ببینن آیا واقعا پایه و اساس علمی داره این کارایی که این داره میکنه. و خب تمام منتقدین گفتن که این تکنیک ها هیچ پایه علمی یا پزشکی ندارن و این مرد رسما داشته از زنها سوء استفاده میکرده. ببینید حتی بعد از جلسات طولانی مدت و شدید و طاقت فرسا، جلساتی که یک آدم آبدماغوی چندش مثلا میاد بدن شما رو لمس میکنه به مدت چندین ساعت، هیچ پشتوانه روانی یا رسیدگی ارائه نمیشد. یعنی فقط تا زمانی مهم بودی که پول بدی، پول رو میدادی، جلسات تموم میشد، اون آدم میل جنسیش هم میبرد، دیگه تموم بود، مینداخته دور. راجع به اون کمپ های چند روزه‌ای هم که خارج از شهر و اینا میرفتن خیلی ها شکایت میکنن و صحبت‌هایی از بازمانده ها براتون دارم. خیلی ها میگن بدترین تجربه های ما راجع به این فرقه همین کمپ ها بود. این کمپ ها خارج از شهر یا توی املاک دورافتاده برگزار میشد. املاک دورافتاده که متعلق به همین کالت بود، ولی خب مثلا چجوری بگم، همون خارج از شهر بهترین اصطلاح براش. جایی که ساکت باشه، خلوت باشه و بشه کامل روی اعضا کنترل داشت. برنامه‌هاشون از طلوع آفتاب شروع میشد با پیاده روی هایی که حالت مثلا مدیتیشن بودن، ولی خب بسیار پیاده روی های طاقت فرسایی بودن. یه سری کلاس های مخصوص داشتن به اسم حرکات مقدس که در واقع همون رقصیدن بود، رقص های خاص. غذاها هم توی اون مدت همون مدلی که بهتون گفتم، بدون لبنیات، الکل، کافئین یا شکر، چنین غذاهایی سرو میشد. موقعی هم که داشتن غذاها رو سرو میکردن، تمام مکالمات موقع غذا خوردن حول محور یک تاپیکی میچرخید، تاپیک انرژی غذا و خطر آلودگی از طریق غذاها یا مثلا از طریق موادهای مزاحم. یعنی ببینید موقعی هم که حتی می‌خواستن یه لقمه با خیال راحت بخورن نمیتونستن. به اعضا مدام گفته میشد که ژورنال بنویسن، شک و تردیدهاشون رو بیان جلوی بقیه اعتراف کنن و فضا تبدیل شده بود به یه حالت چجوری بگم، اتاق بازجویی. آدم‌ها مجبور بودن بیان اعتراف کنن یه سری چیزا رو، شخصی ترین چیزهاشونو. یه سری از ورکشاپ‌ها شامل این بود که آدم‌ها باید میومدن و زندگی‌های قبلیشون رو نقش بازی می‌کردن که بتونن ریشه مشکلات امروزیشون رو درک کنن. باز هم ما برگردیم به کالت فرادرمانی. در اون کالت هم آدم‌ها این کارو می‌کردن، نمایش بازی می‌کردن، خودشون رو یه کارایی می‌کردن، میگفتن این جن ماست، ما داریم خروج می‌کنیم. تمرینات توی کالت سرجی هم همین بود. این تمرین‌ها باعث گریه می‌شد، باعث فروپاشی روانی می‌شد. حتی خیلی وقتا سرجی یا مثلا حالا بقیه دستیاراش باید میومدن یه سری انرژی می‌خوندن و این آدم‌ها رو آروم می‌کردن. و ببینید شما وقتی بدون نظارت متخصص، بدون نظارت روانشناس، روانپزشک، تراپیست بخواید فلش بک بزنید به مشکلات گذشته‌تون و هی بخواید بکنید اون چیزهایی که خاک شده رو، برید دوباره سراغ مشکلاتی که قبلا براتون اتفاق افتاده بدون اینکه میدونید مشکلاتی که مثلا باعث تروماهای امروز شما شده، بدون راه و روش درست، بدون حضور متخصص، خب آسیب‌های روانی بسیار زیادی به شما وارد میشه و هیچکس توی این کالت متخصص نبود. یکی دیگه از چیزایی که بازمانده‌ها زیاد روش تاکید داشتن نحوه برخورد سرجی با بقیه اعضا بود. حرفهای سرجی همیشه باید قانون می بود. جلساتی که خودش حضور داشت، چیدمان صندلیا، نور، فضا، همش باید یک جوری کنترل شده می بود.
یه حالتی که اقتدار این آدم حفظ شه. یه خانومی که سالها توی این فرقه عضو بود میگه که وقتی من بالاخره متوجه شدم که با اینا فقط کلاه بردارن و ازشون جدا شدم، حالتی بودم که انگار از نو باید همه چیز رو یاد بگیرم. من یادم رفته بود چطوری باید یه آدم مستقل باشم. حتی ساده ترین تصمیم ها راجع به غذا یا روابط معمولی رو نمیتونستم از خودم بگیرم. یک مادری میگفت دختر من که عضو این فرقه بود انقدر درگیر این موضوع پاکی انرژی شده بود و روی وزنش حساس شده بود که وزن خیلی زیادی رو از دست میده، وزن کم میکنه به خاطر رژیم‌های سفت و سختی که گرفته بود و از اون طرف ارتباطش رو هم با همه قطع کرده بود، به جز اونایی که سرجی مستقیم تایید میکرد که آره این آدم امنه. و خب اون آدم امن کی بود؟ یه کسی که یا عضو همون کالت بود و یا این کالت رو تایید میکرد. یه مصاحبه خیلی ناراحت کننده دیگه راجع به یک خانومی بود که تعریف میکرد، میگفت من به خاطر گذشته تلخی که داشتم به این کالت پناه بردم تا شاید مثلا حال بتونم یه سری چیزا رو تو زندگیم درست کنم. و توی این فرقه به من چی گفتن تو زندگی قبلیت بهت تجاوز شده بوده، الان باید این تجاوز رو دوباره تجربه کنی تا شفا پیدا کنی. میگه خب من نتونستم این کارو بکنم، نتونستم خودم رو توی محیطی با این اعضا قرار بدم که عملیاتی شبیه به تجاوز رو من پیاده کنن که مشکلات مثلا زندگیم حل شه. و فکر میکنید چیزی که این فرقه بهش گفتن چی بود؟ بهش گفتن تو روی روند درمانی ما پیش نرفتی و روحت هرگز کامل پیشرفت نمیکنه و مقصر تمام مشکلات زندگیت هم خودتی. یکی دیگه از کسایی که عضو حلقه نزدیکی از سرجری بود، یعنی جزو اون بالادستی ها بود، میاد و خیلی افشاگری میکنه. میگه که اگر شما توی این کالت به سبک زندگی گروه پایبند بودید خب خیلی تحسین میشدید، ولی به هر دلیلی اگر روی حرفهای این کالت جلو نمیرفتین، اگر چیزی رو نقد میکردین، خیلی راحت جلوی بقیه تحقیر میشدین. سرجی حتی به یک مردی گفته بود تو توی زندگی قبلیت متجاوز بودی، برای پاک کردن این کارمایی که تو قبلا متجاوز بودی و الان روته، باید توی چرخه های طولانی کارگاه شرکت کنی، ماساژ های خاص بگیری و خب اینا همه یعنی هزاران هزار دلار هزینه کردن. سرجی تمام مدت به اعضا میگفت اگر طبق اصول پاکی انرژی که بهتون یاد دادم عمل نکنید، توی زندگی بعدی با یک بیماری مزمن یا ناتوانی به دنیا میایید. و ببینید چقدر این حرف بده. یعنی داره میگه حتی اگر کسایی در این دنیا یک سری شرایط خاص و ویژه دارن، آدمهای بدی بودن توی زندگی‌های قبلیشون، برای همین اینجوری شدن. یکی دیگه از نگرانی‌های آدم‌ها توی دادگاه این بود که این کالت خیلی اصرار دارن تا دخترهای کم سن و سال رو از طریق پدر و مادرهاشون بکشونن به این فرقه و این اصرارها همه از سمت سرجی بود، چون همونطوری که عقب‌تر اشاره کردیم این آدم احتمال خیلی زیاد پدوفایله. سرجی باورش این بود بچه‌ها روح‌های حساسی دارن و بهتره که از همین الان از این دنیای فاسد محافظت بشن. چجوری محافظت بشن؟ بیان توی این کالت من بهشون ماساژ سینه بدم. با دخترهای جوان توی این فرقه جور دیگه ای رفتار میکردن. میگفتن اینا انرژی هاشون پاکه و کلاس های خصوصی و مقدس خاصی رو براشون میذاشتن. خب یعنی چی؟ یعنی سوء استفاده میکردن دیگه. و توجه کنید دخترهای زیر سن قانونی مثل بزرگترها توی جلسات ماساژ درمانی و انرژی و اینجور چیزا شرکت میکردن. مثل خیلی از کالت‌های دیگه که با هم توی این چنل بررسی کردیم، خیلی ها بعد از اینکه این کالت رو ترک کردن نه تنها از نظر مالی نابود شدن، بلکه ارتباطهای خانوادگی یا ارتباط با دوستانشون رو از دست داده بودن، همه روابطشون رو باید از نو میساختن. جامعه‌ای که یک روزی مثلا خونه‌شون اونجا بود، جامعه‌ای از دوستان داشتن، همه از هم پاشیده بود. الان دچار یک اضطراب یا افسردگی خیلی زیادی شده بودن. حتی یه سری یا علائمی مثل PTSD و اینا گرفته بودن که خب باید جلسات تراپی زیادی رو میرفتن. روزنامه‌نگارهایی که این پرونده رو شروع کردن پوشش دادن، حالا دادگاهاش و همه چیو نوشتن که بزرگترین قدرت این کالت این بود که آدمهای عادی رو خاص نشون میداد، در حالی که همزمان استقلالشون رو ازشون میگرفتن، پولشون رو ازشون میگرفتن، اعتماد به نفس و قدرت تفکرشون رو ازشون میگرفتن. و خب این ترکیب افتضاح و سمی باعث میشد خیلی ها بیشتر از اون چیزی که فکرشو میکردن و میخواستن توی این کالت گیر کنن. یکی از کسایی که حین ماساژ درمانی احساس کرده بود که بسیار داره نواحی خصوصی بدنش زیاد از حد لمس میشه
و البته شکایت هم کرده بود جلوی سرجی، مثلا گفته بود نمیخوام این کارو بکنی و سرجی بهش گفته بود که ببینیم این ضروریه از نظر دریافت و نمیدونم دادن انرژی و اینا، ضروریه این کار. بعد از جلساتش میره از سرجی شکایت میکنه. آنلاین خیلی راجع به این موضوع فعالیت میکنه، سعی میکنه که اطلاع رسانی کنه و ما الان رسیدیم به سال 2018، یعنی موقعی که این آدم داره از سرجی شکایت میکنه. سرجی هم با اعتماد به نفس وارد دادگاه میشه، حالتی که مثلا نه رأی به نفع من صادر میشه. اما دادگاه نه تنها رأی رو به نفع اون عضو سابق داد، بلکه حرفهاش رو درباره سرجی هم تایید کرد. هیئت منصفه گفتش که سرجی رهبر یک کالت مخربه، یعنی رسما گفت کالت، نه مؤسسه، نه نمیدونم گروه، کالت فرقه. این آدم ادعاهای درمانی دروغین داره و علاقه نامناسبی داره به دخترهای کم سن و سال نشون میده. صحبت نهایی دادگاه این بود که سرجی یک شارلاتانیه که ادعاهای دروغین مدیسن داره. یک عالمه ایمیل و مدارک توی دادگاه رد و بدل میشه که نشون میداد سرجی داره به تمام فالوورها و اعضای اون کالت میگه که من حتی از پزشک‌ها هم مرتبه بالاتری دارم و بیشتر میفهمم. مردی که حتی مدرک پزشکی نداره و داره میگه من از تمام پزشک‌ها در تمام حوزه‌ها بیشتر میفهمم. بعد از این دادگاه‌ها سازمان نظارت بر پزشکان استرالیا میاد یه کاری میکنه، شروع میکنه به بررسی تخصصی تمام دکترها، دندون پزشکا و درمانگرهایی که این کالت رو تبلیغ میکردن و یا عضو این کالت بودن. خب خیلیاشون توبیخ شدن، خیلیاشون کارشون رو از دست دادن، خیلی‌ها موقت کارشون رو مجبور شدن بذارن کنار، اون به اصطلاح تبابتشون رو. از اون موقعی هم که پای این مرد به دادگاه باز شد، تمام فسادهای مالیش هم برملا شد دیگه. خب obviously ما داریم راجع به مبالغ زیادی هم حرف میزنیم که به اسم خیریه ثبت شده بود، اما همش یا کلاهبرداری بود یا دور زدن قانون مالیات. ولی با تمام اینها سرجی همچنان یک حلقه وفادار از مریدهاشو داشت که همچنان تو کارگاه‌ها و دوره‌های آنلاین شرکت میکردن. برای خیلی از این آدما نتایج دادگاه درست نبود. به نظرشون سیستم قضایی تحت تاثیر نیروهای شیطانی قرار داشت و میخواست که بیاد این حقایق مقدس رو سرکوب کنه. متاسفانه این کالت به طور رسمی تعطیل نشده. متاسفانه به جز یه سری جریمه‌های مالی سرجی حکم دیگه‌ای نگرفته، اما اون قدرت رشد و گسترش سابقش رو کاملا از دست داده. جامعهشون که یک زمانی در حال توسعه بود، هی سال به سال چند برابر بیشتر رشد میکرد، الان خیلی مخفی‌تر و گوشه‌گیرتر شده. ولی خب با اینکه رأی‌های دادگاه آسیب جدی به اعتبارش زد، ولی این کالت کامل ناپدید نشده. همچنان دوره‌ها و جلسات آنلاین برگزار میکنن. سرجی هم درون جامعهش فعال باقی مونده، اما خب تو ملأ عام کمتر دیده میشه. و همونطوری که اشاره کردم متاسفانه هیچ حکم کیفری علیه سرجی صادر نکردن، نه بازداشتش کردن، نه زندان انداختن. و خیلی برای من عجیبه با این همه تجاوزهایی که انجام داده، تعرضهایی که انجام داده و یک پرونده مدنی بزرگ سال 2018 بر علیهش به جریان افتاد، اما خب تنها چیز مفیدش این بود که به شهرت و کالتش ضربه شدیدی وارد شد و خیلی از آدم‌ها این فرقه رو ترک کردن. من با پرونده امروز خیلی خندیدم، یعنی واقعا یه جاهای خیلی خندم گرفته بود. و کلا هم بررسی کالت ها رو خیلی دوست دارم. چند بار بهتون گفتم در حدی که واقعا اگر وقتم آزاد بود یک چنل جدا میزدم فقط برای بررسی کالت ها و خرافات. راستشو بخواید خیلی این روزا درگیر کارم. یه پروژه بسیار سنگین دست تیممه و خیلی از وقتم رو داره در طول روز میگیره. یعنی در این حد بهتون بگم سالها بود روی پروژه به این سنگینی کار نکرده بودم، ولی خیلی دارم تلاش میکنم که بتونم پرونده ها رو به موقع دستتون برسونم. خواستم بگم مرسی که پرونده های مورد علاقتون رو توی کامنت ها یا به ادمین تلگرام پیشنهاد میدین. واقعیت اینقدر پرونده های جالب زیاده که من وقتی میخوام یک پرونده انتخاب کنم مثلا گیج میمونم. مثلا اینقدر داستان پشت اون حالا پرونده جنایی یا هر از گاهی که سراغ کالت ها ما میریم قد عجیبه که من همیشه اینطوری هم کدومو انتخاب کنم، کدومو اینو باید بگم، نه باید اینو بگم، میمونم. این فرقه هم پیشنهاد یکی از شماها بود، گفته بودین که خیلی وقت سراغ کالت ها نرفتی و ما خیلی دوست داریم راجع به این کالت بدونیم و مثلا بیا راجبش کامل تحقیق کن و برامون بگو. منم دیدم آره راست میگین، خیلی وقت بود فرقه کاور نکرده بودیم با هم. گفتم چرا که نه یک تنوعی هم میشه ما بین این همه پرونده سنگین جنایی. اما خب نکته ناراحت کننده این فرقه اینه که هنوز هم پابرجا هستن و درست تو همین سال 2025 که
ما الان داریم توش زندگی میکنیم. متاسفانه هنوز هم آدمایی پیدا میشن که فکر میکنن باید ادرار خودشونو بخورن، پاکسازی انگل انجام بدن، نمیدونم قهوه توی مقعدشون بریزن، شاش شتر بخورن که دیگه درمان دوستای عزیز داخل ایران، آخوندای محترم، و کلا به هر درمان عجیبی رو میارن فقط چون یک اینفلوئنسر سلامت مثلا اونو تبلیغ کرده، یا یک آدم بی سواد، یا یک آدم شیاد به عنوان رهبر یک کالت مثلا، یا چه میدونم یک رهبر مذهبی اومده و داره این دستورالعمل‌ها رو میده، در حالی که هیچ پایه علمی ندارن. میدونید خیلی برای من ناراحت کننده است که بعضی‌ها دنبال راه حل معجزه‌وار برای مشکلاتشون هستن، ولی خب حقیقت اینه که چنین چیزی وجود نداره. مشکلات با مثلا اینجوری بشکن و یهو حل نمیشه. تغییرات واقعی در زندگی، حل شدن مشکلات با علم، دانش، تحقیق، مراقبت از خودمون، از هر آنچه توی زندگی منبعی سورسیه که به ما چیزی یاد میده، با اینها به دست میاد، نه با خرید مثلا پک های مختلف از فرقه های مخفی. دیگه من تنها کاری که از دستم برمیاد به عنوان کسی که مخاطب داره اینه که هر از گاهی بیام و راجع به این چیزها صحبت کنم، چون وقتی ما بدونیم روش های کلاهبرداری چیه، خب احتمال اینکه گیر کلاهبردارها بیافتیم میاد پایین. چون ما از قبل شنیدیم اوکی یکی از روش مثلا کلاهبردارها تو کالتا فلان چیزه، یکی دیگهش اینه، اینا رو استپ بای استپ میفهمیم و اگر بالاخره اتفاق دیگه ممکنه یکیشون سر راه ما قرار بگیره، بیاد و جلو روی ما سبز شه و بخواد ما رو دعوت کنه که آره مثلا ببین کالت نیستیم، ما ماساژیم. دیدین دیگه این فرقه رو اصلا کسی از کالت صحبت نمی‌کرد، میگفتن ماساژ درمانی، اون یکی میگه انرژی درمانی، یکی دیگه نمیدونم میگه چی درمانی. ما اینا رو که بشنویم شاخکامون تکون میخوره، میگیم ببین تو مثلا بوی خوبی نمیدی، چون قبلا راجع به کالت های دیگه و راجع به شیادها و کلاهبردارهای دیگه شنیدیم. دمتون گرم که تا اینجا با من همراه بودید. خیلی خفنید، خیلی مهربون و دوست داشتنی هستید. مرسی بابت تمام کامنت های پر انرژیتون. واقعا کامنت های شماها روز منو میسازه. اگر که هنوز به جمع ما اضافه نشدید، ما بسیار وسیع جا داریم. میتونید همین الان دکمه سابسکرایب رو بزنید، جمع ما رو بزرگتر کنید. هر چقدر بزرگتر باشه با صفاتره. یادتون باشه که حتما پرونده رو لایک کنید. لایک شما بارها گفتم انرژی و قوت قلب برای من. و مثل همیشه مراقب خودتون باشید، چون دوست دارم تو پرونده های بعدی همتون حضور داشته باشید، صحیح و سالم و پر انرژی.